توی دهه 40 ایران یکی از پیشگامان تغذیه در مدرسه بوده. این بحث تغذیه در مدرسه انقدر مهمه که اگه بچه‌ها نتونن توی سن خاص یه سری از مواد غذایی خوب رو دریافت کنن یا اصطلاح دقیق‌تر مواد مغذی کافی رو دریافت کنن، با مشکلات مختلفی مثل کوتاه‌قدی، مشکلات شناختی، کمبود حافظه و عفونت‌های مکرر ممکنه روبرو بشن. به خاطر همین نه تنها کشورهای مختلف برای این قسمت بودجه تعیین کردن، بلکه یونیسف هم اومده برای کشورهای فقیر و کم درآمد بودجه‌های تو این زمینه اختصاص داده. توی این ویدیو می‌خوایم بیایم بررسی کنیم ببینیم وضعیت تغذیه رایگان تو مدارس تو زمان شاه چی بوده، الان وضعیت تغذیه رایگان تو مدارس ما چگونه است، کلا بحث تغذیه کمکی تو دنیا تو چند تا کشور مختلف رو با هم مثال میزنیم و در نهایت به این نتیجه میرسیم که با توجه به وضعیت فرهنگی و اقلیمی ما چه غذاهایی بهتره توی سبد غذای بچه‌هامون اضافه کنیم که با مشکلاتی که گفتیم مواجه نشن. خب بعد از انقلاب سفید یا هم انقلاب شاه و مردم تو ایران یه سری تغییرات اساسی اتفاق افتاد تو ایران دیگه، مثل حق رأی دادن به زنها یا اصلاحات ارضی. اصل 16 اون طرح بحث تغذیه رایگان در مدارس بود که خیلی جالب بدونی 1-2 سال بعد علاوه بر مدارس مادران شیرده و کودکان خردسال هم زیر مجموعه این طرح قرار گرفتن و به اونها یه یارانه غذایی داده شد که در نوع خودش واقعا میتونیم بگیم بی‌نظیره. انجام دهنده این کار سپاه دانش و وزارت بهداری بود و قرار بود یه سری مواد غذایی مثل لوبیا گرم یا شیر یا بیسکویت رو و بعضی اوقات میوه و میوه خشک رو بین کودکان تقسیم کنن. خب اینکه تو سطح کشور با چه وسعتی انجام شد دقیق معلوم نیست، ولی طبق آمارها تو سال 55 هولوش 6 میلیون کودک این طرح رو زیر مجموعش قرار گرفتن. از پدر مادرامون هم بپرسیم تقریبا یادشون هست چه غذاهایی تو مدارس داده میشد، مثلا لوبیا یا بیسکویت‌های مثل بیسکویت تینا. ولی اتفاقی که برای این طرح میفته با شروع انقلاب و بعد از اون جنگ تقریبا تو اوایل دهه 60 این طرح دیگه به طور کلی با کمبود بودجه مواجه میشه و کنار گذاشته میشه. میایم سراغ بعد از انقلاب در اوایل دهه 80 هست که طرح شیر رایگان در مدرسه ها کلیک میخوره که خب فقط شیر رایگان هست و تغذیه کاملی نیست. این شیر رایگان هم قرارش بر این بوده که هر کودک تقریبا 70 نوبت شیر در سال تحصیلی دریافت کنه. اول از همه دست وزارت جهاد کشاورزی بوده، بعد میفته دست آموزش و پرورش. طبق آمارها تو سال 91 اینا تقریبا 8 میلیون کودک زیر مجموعه این طرح قرار میگیرن، ولی اون واقعیتی که هست این هست که معمولا اون 70 نوبت شیر به بچه‌ها داده نمی‌شده و معمولا ما از اوایل آذر تا اواخر اسفند شیر توی مدارس توزیع می‌شده و انقدر ما به شرکت‌های لبنیاتی بدهکار می‌شدن که اون طرح شیر رایگان هم نصف و نیمه معمولا انجام میشه. با افزایش قیمت شیر دیگه از سال 96-97 کلا طرح شیر در مدرسه هم کنسل میشه و ما الان دیگه شیر رایگان تو مدرسه هامون توزیع نمیشه. هرچند که امسال تو سال 1402 یک سری طرح‌های باز به مجلس رفته و تصویب شده که قراره باز شیر رایگان استارت بخوره. همچنان منتظریم که این اتفاق بیفته، چرا که با این قیمت و نوسان‌ها امیدی زیاد به این قضیه نیست. در کنار این لازم هست ما یه طرح دیگه بدیم، اونم طرحی که بعد از انقلاب تو دهه 90 اجرا شد، طرح یک وعده غذای رایگان در روستا مهدها. روستا مهدهای مناطق محروم از مناطق مرزی شروع کردن، بعد رسیدن مناطق مرکزی. توی روستا مهدها قرار هست که و همچنان هم ادامه داره یک وعده غذای گرم به بچه‌های کودکان زیر 6 سال بدن که طرح خوبی هست، ولی خب باز به خاطر اون بحث گرونی که گفتیم اتفاق افتاده این سبد هم تحت تاثیر قرار گرفت. خب این شد کشور خودمون قبل و بعد انقلاب. ببینیم کشورهای مختلف تو دنیا دارن چیکار می‌کنن. کلا بعد از جنگ جهانی دوم هست که بحث تغذیه در مدرسه خیلی مهم میشه. یکی از اولین کشورهایی که این کارو انجام میده فنلاند، هنوزم که هنوز فنلاند به صورت رایگان داره به کل مدارسش تغذیه رایگان میده و یه کار جالبی کرده، اومدن نیازهای هر مقطع رو با توجه به سن و جنس و اینها درآوردن و سعی میکنن اون غذایی که به اون دست از دانش آموزاشون که میدن حداقل 1/3 نیازهای مواد مغذی اونها رو تامین کنه که در نوع خودش جالبه. یکی از کشورهای دیگه که خیلی پیشرو هست تو این قضیه ژاپن هست. ژاپن جالب بدونید که بحث تغذیه در مدرسه‌اش به عنوان یک زنگ کلاسیه، یعنی بچه‌ها یه زنگ آشپزی دارن و غذای خودشون رو همون روز میان میپزن.
که نه تنها خیلی کمک میکنه بچه‌ها با پخت غذای سالم روبرو بشن و آشنا بشن، خب از اون ور غذای خیلی خوبی مثل ماهی و سبزیجات و سالاد هم توی برنامه غذایشون قرار میگیره. کره جنوبی هم تقریبا تو مایه‌های ژاپن هست، با این تفاوت که هر کودک یک تقریبا ظرف مخصوص غذایی داره، مثل این یلغبیایی که ما تو سربازی داشتیم، با این تفاوت که تو یلغبی‌ها هیچی نبود، اینا هر کدوم از این خونه هاشون مخصوص یک گروه غذایی، یک گروه سبزیجات، یک گروه لبنیات، یک گروه غلات، و این خیلی کمک میکنه که بتونن یه ارزیابی دقیق نسبت به بچه‌هاشون داشته باشن و اینکه هر بچه چه غذایی داره بیشتر یا کمتر میکنه و اون رو سعی کنن اصلاح کنن. کشورهای پیشرفته مثل انگلستان و آمریکا هم بحث تغذیه در مدارس دارن. حالا برای برخی از دهک‌های جامعهشون شاید رایگان هست، برای خیلی‌هاشون یارانه‌ای هست، ولی خب تفاوتی که هست معمولا اینها غذای فست فود هم قرار میدن، یعنی پیتزا و همبرگر و اینها با توجه به اینکه غذای غربی یکم مدل پروتئین و فست فودی توش هست، اینا رو هم توی سبدهای غذایشون قرار میدن. کشور چین هم از سال 2011 بحث تغذیه رایگان تو مدارسش رو اجرا کرده، ترکیبات مثل برنج سویا رو مخصوصا سعی کرده مقدارش رو زیاد کنه. شاید که از دلایل پیشرفت اقتصادی چین هم همین باشه. و اگه بخوام از نظر بودجه بگیم، دو تا کشوری که بیشترین بودجه رو تو این قضیه گذاشتن هند و برزیل هست، با توجه به جمعیت خیلی زیادی که دارن، یه هزینه هنگفتی توی تغذیه در مدارسشون دارن انجام میدن. ولی خب برای که این سیستم هم مدیریت کنن، اومدن گفتن که هر مدرسه باید از همون کشاورزهای محلی خرید کنه که این کمک میکنه که چرخ اقتصادی بگرده. خب برگردیم به کشور خودمون. طبق مطالعات که یونیسف هم انجام داده، دیدن توی جامعه مدارس ایرانی ما تقریبا 15% کوتاه قدی داریم و از هر 7 کودک یک کودک دچار سوء تغذیه است. از اون طرف 10% افزایش مصرف قندهای ساده رو داریم که همه اینها داره فرهنگ غذایی مدارس ما رو تغییر میده. چه نیازهای اساسی تو این دوران داریم؟ یکی از اون اصلی ترین نیازها نیاز کلسیومه، چرا که بچه‌هامون تو سن بلوغ و رشد قدی هستن دیگه، پس ما باید حتما کلسیوم برای رشد استخوانی تامین کنیم. بهترین ماده‌ای هم که میتونیم اینجا قرار بدیم لبنیات و به خصوص شیر هست. دقت کنید وقتی میخواین شیر رو برای بچه‌ها انتخاب کنید و توی تغذیه مدارسشون قرار بدید، تا جایی که میشه سمت شیر ساده برید، زیاد سمت شیر کاکائو و شیر موز و اینا نرید. نه تنها اینا میتونن این سری مداخله‌گرهای جذب داشته باشن، از اون طرف ما طعم دهان بچه‌مون یا اون سلیقه‌شون عادت میکنه به شیرینی و باعث میشه همون افزایش مصرف قندهای ساده رو داشته باشیم و شیر ساده رو نخورن. پس تا جایی که میشه لبنیات به صورت ساده بدیم. دومین نیازمون نیاز افزایش به مصرف پروتئینه. گفتیم دیگه توی رشد بلوغ و قدی هستن و ما نیاز داریم پروتئین هامون افزایش بدیم. بهترین منابع تغذیه برای پروتئین ها همون ساندویچ های خانگی هستن، مثل نون پنیر گردو، حالا املت مثلا با نون قرار بدیم، یا خوراک لوبیا و عدسی ما بتونیم پیچی کنیم قرار بدیم. اگه میشه مثلا ساندویچ مرغ و گوشت هم اوکی هست، ولی همه اینها جزء منابع غذایی پروتئینی که ما میتونیم توی سبد غذاییمون قرار بدیم. سومین نیازی که ما تو مدارس افزایش بدیم می‌کنیم بحث آهن است، به خصوص برای دختر خانم ها که تو سن قاعدگی شروع میشه و اگه ما نتونیم آهن خوب برسونیم، قطعاً با عفونت‌های مکرر و کمبود حافظه و مشکلات یادگیری ممکن هست روبرو بشیم. برای دختر خانم ها اون زمانی که قرص آهن و مکمل آهن شروع میشه، حتما دقت کنیم که مصرف کنن، چرا که خیلی نیاز ما وابسته به مکمل آهن میشه. از اون طرف منابع غذاییش هم میتونیم استفاده کنیم، مثل گفتیم گروه گوشت‌ها که تو ساندویچ‌های خونگی میاد یا عدسی و خوراک لوبیا. ولی برای دختر خانم ها حتما مکملا باید استفاده بشه. از طرفی باید بریم یه سری مواد غذایی سالم هم توی سبد غذایی مدارسمون افزایش بدیم، مثل انواع آجیل‌ها، مثلا حالا نخودچی کشمش، یا میوه‌های ساده مثل حالا سیب و انار و پرتقال، یا حتی خیار سبز و هویج. اینا درسته منبع پروتئین یا آهن کلسیم برای ما نیستن، ولی اون افزایش سیری و اون افزایش ویتامین هایی که به ما میدن کمک میکنه که اون قندهای ساده‌ای که ممکن است چیپس، پفک، دونات یا ساندویچ های آماده بیاد جلوشو بگیریم و ما وقتی مواد غذایی خوبو بذاریم باعث میشیم که اون مواد غذایی بعد دیگه وارد سبد غذایی بچه‌هامون نشه. امیدوارم مطالب کلی که گفته شد تقریبا تونسته باشم یک دید کلی نسبت به تغذیه مدارس براتون عرض کنم.